صفوان ابن یحیی گفت عبیدی به من گفت که زن من اهل من گفت من آرزوی زیارت جعفر ابن محمد رو دارم. گفتم من چیزی در بساط ندارم. گفت من همه زیورم رو میدم، خرج سفر رو آماده کن، مرا ببر به زیارت امام ششم. گفت حلی و زیور این زن رو وسیله سفر کردم. وقتی رسید نزدیک مدینه افتاد و به حال احتضار در آمد. من سراسیمه رفتم نزد امام. پرسید عبیدی حال تو چطوره؟ گفتم آمدم با اهلم برای زیارتت، اما ماجرا اینه. فرمود تو برای این قضیه غمگینی؟ گفتم بله ابن رسول الله. فرمود الان برو، زن تو نشسته، اون زن خدمتگار داره فلان غذا رو به کامون میگذاره. ای قلب عالم و ای روح پیکر هستی. گفت سراسیمه حرکت کردم، رفتم دیدم زن در کمال سلامت نشسته، همون طوری که گفته بود. زن خدمتگزار هم همون غذا رو به او میداد. گفتم ماجرا چیه؟ گفت ماجرا اینه، حال مرا دیدی؟ عزراییل آمد روح مرا بگیره. ناگهان دیدم یک آقایی وارد شد. گفت وقتی نشانه ها رو گفت دیدم همون کسی که من الان از خدمت او آمدم. لباسش رو گفت، خصوصیاتش رو گفت. گفت وارد شد. تا وارد شد عزراییل سلام کرد. وقتی سلام کرد اون آقا به عزراییل فرمود مگر تو مأمور نیستی به اطاعت ما؟ گفت بلا ایها الامام. تعبیر عزراییل همین بود، بله ای امام من مأمور به طاعتت هستم. فرمود من به تو امر می کنم برو تا 20 سال دیگر به سراغ این زن نیا. این خودش، این مذهبش. اون زن زیورش رو فروخت که به زیارتش بیاد. این جور جدا شده.